شنوندگان عزیز ارجمند، درود بر شما. به برنامه رازها و نیازها گوش میکنید. تا دو ساعت دیگر در خدمت شما شنوندگان گرامی خواهم بود و پرسش هایتان درباره موضوع های روانی، اجتماعی، خانوادگی، پرورش و تعلیم و تربیت کودکان و جوانان پاسخ میدم. تلفن یا تلفن های ما 310-441-0555 است. یادآور میشم که برنامه رازها و نیازها صبح از ساعت 10 تا 12 و بعد از ظهر از ساعت 4 تا 6 تقدیم حضورتون میشه و برنامه 10 تا 12 ظهر شب ها از ساعت 11 تا 1 بعد از نیم شب مجدداً پخش خواهد شد. همچنین بهترینی که تایید به خاطر شرکت شما در برنامه فراهم آمده در روزهای شنبه و یک شنبه 10 تا 12 و 4 تا 6 پخش دیگری خواهد داشت. با شنونده گرامی اول گفتگویی خواهیم داشت. رادیو همراه، بفرمایید. سلام آقای دکتر. سلام، بفرمایید. ممنونم از زحماتتون و وقتی که به من دادین. خواهش میکنم، بفرمایید. اگه اجازه بدین من یه خلاصه ای از من بگم بعد سوالمو مطرح کنم. خواهش میکنم، بفرمایید. من 44 سالمه، فرزند اولم، یه برادر کوچیکتر خودم دارم که 7 سال کوچیکتره. دندان پزشکی خوندم، از وقتی 18 سالم بود رفتم اروپا و اونجا دندون پزشکی خوندم. 20 ساله که ازدواج کردم و یه پسر 9 و نیم ساله دارم. سوال من از شما اینه که من به خاطر افسردگی و استراب حدود 4 ساله که به دکتر مراجعه میکنم و انواع اقسام SSRI رو من امتحان کردم، ولی متاسفانه هیچ تأثیری رو من نداره. و حالا با توجه به اطلاعات کم من، نمیدونم اگه اصطلاح درستی رو به کار میبرم یا نه، احساس میکنم وقتی که من قرصا رو میخورم یه حالت، نمیدونم اگه درسته بگم، من یک سیستم استدلالیم از کار میفته. شما اگه سوالی داریم بفرمایین. که خب آخه داروها رو که مصرف میکنید کار روان درمانی رو هم کنارش داشتید یا نه؟ بله بله بله. خب در اون گفتگو به کجا رسیدید؟ آیا یک درباره زمینه ارثی بحثی شده، دو درباره حوادث و اتفاقات کودکیتون، سه درباره نظام عقلی و استدلالی و نگاهی که به واقعیت و در ارتباط با مسئولیت داره؟ چون میخوام ببینم اولا مطمئنید که افسردگیست، دوم اگر افسردگیست ریشه و علت افسردگی رو به شما چه گفتن بعد از 4 سال که رفتید تراپی؟ بله، زمینه که افسردگیه، چون من پدرم و برادرم هر دوتاشون تشخیص بایپولار روشون گذاشتن و تو خانواده چه پدری چه مادری هم با اقسام استراب و وسواس و همه چی داریم. رو من تشخیص افسردگی شدید و سنگین گذاشتن و استراب، ولی من احساس میکنم یا چیزی غیر از اینه یا بیشتر از اینه. چه دلیلی دارید برای این که بیش از اینه؟ ببینید، من خورتان که به داروها... نه به دا... فقط به اون دلیلی که داروها رو تون اثر نکرده؟ من داروها رو که میخوردم، کاری که کردم، یکی این که دوتا کاری که حالا به نظر خودم میاد، این که کردیت های خیلی سنگین و وحشتناک گرفتم و خرج کردم که اصلا نمیدونم چی کارشون کردم. یکی اینم که تو ارتباطات، تو رابطه، این که مثلا با چند نفر همزمان تو رابطه باشم، مثلا هیچ گونه قبحی برام نداشت. خیلی خیلی هم برام جالب بود این موضوع.
نه خب اولی نشانه حالت منی که شما بنابراین شما دو قطبی هستید، یعنی یکی از علائم اون رو نشونید. دومی هم میتونه به اون مرتبط باشه، ولی بسیاری از آدم ها هستن که ممکنه تنوع روابط رو عیب و ایرادی در خودشون ندونن. حالا اگر اینکه یک مسئله و مشکل روانی پشتش هست رو میشه فهمید، ولی این دلیلی نمیشه برای اینکه بگیم این یه معنای دیگری داره. اولا من بسیار جان بفرمایید. ببخشید معذرت میخوام، من الان که داروها رو قطع کردم این برام قبح داره، یعنی برام جالب نیست. و اون موقعی هم که دارو میخوردم توی خوابم هیچ مشکلی نداشتم، اینجوری نبود که مثلا برم رو قله ها خوشبین و خوشحال و اینا باشم. فقط همین که خرجای بسیار شدید و بدون فکر کردم. خب یعنی چی؟ برای چی خرج میکردید؟ زمان فصل قبلن چی میخریدید و به چه دلیل و نیتی؟ اصلا باید هر روز میرفتم لباس میخریدم، هر روز میرفتم یه چیزی که اصلا احتیاجشم نداشتم. چندین هزار، یعنی تمام درآمد من داره میره پای کردیت هایی که گرفتم. نصب کنید چرا باید میرفتید لباس میخریدید؟ برای چی؟ نمیدونم، این احساسی، این احساس میکنم یه فشار خاصی رو من. نه آخه این که با این راحتی نمیشه بهانه در ورزه. آخه برای که نیازی نیست که اگر شما بگید نمیرم بخرم یه طوری تو میشه. نفس کشیدن نیست که آدم بگه نفس نمیکشم پس نمی. خب بچه خب چرا میرفتید نمیرفتید؟ چه نیازی؟ ما هم چه نیازی در یادم نداریم که من باید چیزی بخرم. متاسفانه من واقعا خودم هیچ توضیحی براش ندارم. من الان که دارو نمیخورم تازه الان فهمیدم چی کار کردم، من چقدر خرج کردم. نه حالا تو روابط چه کارایی کردم؟ نه نه نه، این حرفا که درست نیست. نه مثل این که من برگردم بگم من متوجه نشدم، ساعت نگاه کردم نفهمیدم ساعت 10 یا 11. نه ببینید، شما یه چیزایی دارید درست میکنید، سرهم میکنید. حالا فهمیدم. من پامشم میرم یه چیزی میخرم و بدون تردید رانندگیتون رو درست میکردید، اونجا که میرفتید حرف رو درست میزدید، لباستون درست میپوشیدید. بله. اندازه نصب کنید، همه چی عقلتون سر جاش بود. فقط نمیسید که حالا فهمیدید در این چیز میخرید. بله. نه خب این که نه، این که بازی عزیز آخه اصلا معنا نداره. مثل که من بگم من پشت فرمون نشسته بودم، درست رانندگی میکردم، 100 کیلومتر این ور اون ور رفتم، ولی میخوام به شما بگم تمام مدت چشمای من بسته بود. با هم چیزی ممکن نیست. شما الان حرفی که میزنی فقط یه بازیه که من اون زمان نمیفهمیدم دارم یه چیزی میخرم، یا اون زمان فکر نمیکردم من اینو میخرم برای چی. حالا وقتی قرصا رو نمیخورم فهمیدم. یعنی اون زمان ترسی نداشتم، خیلی جسور بودم. یعنی چه جسور بود؟ آخه ترس، ترس و جسارت نمیخواد. به ترس از چی بترسی؟ از این دارم چه کار میکنم با خودم. یعنی چی؟ ترس از چی نداشتی؟ شما دارید یه چیزی میخرید که فایده ای نداره. بله. شما که به صف لشکر نزدید که بگید من جسور بودم. نه شما حالا به من بفرمایید که غیر از به من بگید فاصلتون با برادرتون چند ساله؟ 7 سال. چند سال؟ 7 سال. به من بگید رابطه پدر و مادر با هم چطور بود؟ اصلا خوب نبود. این خوب نبود یعنی چی؟ در چه حدی خوب نبود؟ یعنی که پدرم همیشه تعریف میکرد که من مادرتو دوست نداشتم، به خاطر شما باهاش موندم، من کس دیگه ای رو دوست داشتم، من شاید دعواهاشون بودم. البته مادر من آدم ساکت و آرومیه، بیشتر از طرف پدرم بود همه این چیزا. خب غیر از اون چه حوادث و اتفاقاتی فکر میکنید توی 6 سال اول زندگی شما افتاده که غیر عادی بوده؟ مثلا بیماری بوده، دعوای پدر و مادر، جدا شدن پدر مادر، جدا شدن شما از پدر مادر، خونه کسی دیگه بودن، چه چیزی یادتون میاد تو 6 سال اول زندگیتون؟ بله با پدر بزرگ و مادر بزرگم زندگی میکردیم. من شاهد
حالا اذیت هایی بودم که مادر بزرگم مادرمو میکرد و اعتیاد پدرم. اعتیاد پدر به چی؟ به تربیت. خب غیر از این اون که خب یه مجموعه بدیست که در اتفاق میفته، ولی اگر بچه توی خونه بزرگ بشه ببینه پدرش مادرش بقیه مثلا تریاک میگشن، خب تریاک میشن، فکر کنیم همه باید تریاک بشن یا تریاک کشتن عادیه، مثل که ببینه همه لباس میپوشن یا مثلا آب میخورن. میخوام ببینم چه چیز غیر عادی اگر یادتون بیاد ممکن اتفاق نیفتاده باشه، اتفاق افتاد تو 6 سال اولتون؟ نه من چیزی یادم نمیاد. اوکی تو 6 سال دوم. اوکی در دوره دبستان چی؟ در دوره دبستان تولد برادرم بود و حسادتهایی که من بهش میکردم، ولی اتفاقای زندگی من بیشتر تو دوره که افتاد که من پدرم منو فرستاد خارج از کشور، همه زندگیشو داد به خاطر من و این بیخانمانی اینا که خونه نداشتن و تو جاهای توی اتاق زندگی میکردن اینا. نه سب کنید، در چه سنی شما رو فرستاد خارج از کشور؟ 18 سالگی. خب چرا باید زندگیش رو میداد و بی خانمان شدن؟ ببینیم تصمیمایی که در من از روی حالا احساسات و عمه گفت خوبه، خاله گفت خوبه بود دیگه. اون موقع گفتم خوبه اینو بفرست خارج، هم خونت هم بفروش خرجش کن، و پدر من این کار کرد. خب شما از روی احساسات. خیلی خب شما اومدید خارج و خرجتون دارن میدن، دارید درس بخونید و زندگی میکنید، شما چرا باید ناراحت باشید که اونا خانه ندارن یا خانه نرم میرن جا اجاره میکنن میشینن، چه اشکال داشت؟ نه اون موقع فکر نمی بود، من سال هاست درسم تموم شده، 20 ساله که درسم تموم شده، ولی اون موقع که سوالات اون عالم چون همیشه به من عذاب وجدان میدادن و اون موقع من واقعا سیستم استدلالی نداشتم که فکر کنم تقصیر من نیست و سالها فکر میکردم تقصیر منه و این بارشون رو به دوش کشیدم سالهای سال، حتی همین الان. خب شما همسرتون چند سالشونه؟ همسرم الان 49 سالش. خب رابطتون با هم چطوره؟ ما جدا از هم زندگی میکنیم، الان یک ساله که جدا از هم زندگی میکنیم، رابطه خوبی نداشتیم. شما آیا در کودکیتون نوجوانیتون هیچ وقت مورد آزار آسیب جنسی قرار گرفتی؟ نه، چیزی بوده که خودم هم برام لذت بخش بوده، آزار نبوده. یعنی چی؟ چی بوده؟ یعنی که 7 سالگی فکر میکنم اولین بار بود که از طرف پسرم به نظر من اون موقع آزار جنسی نمیومد، یه چیز لذت بخش بود. نه اون پسر عمتون چند سالش بود شما که 7 سالتون بود؟ اون خیلی بزرگتر بود، 14-15 سالش بود. چه مدتی ادامه داشت؟ فکر میکنم 1-2 سال. و تعدادش زیاد بود؟ اینطور که یادم میاد نه. آیا فقط لمس کردن بود یا بیش از نه بیشتر بود؟ و شما با وجودی که بیشتر بود تون سن و سال احساس لذت نسبت بهش میکردی؟ بله. خب غیر از اون چی؟ اون که خب بوده 7 مثلا تا 8 سالگیتون، بعدش چی؟ بعدش دیگه نه، بعدش چیزی بود که بخواسته خودم بود. یعنی چی؟ حتی من شروعش میکردم. در ارتباط با کی عزیز؟ در ارتباط با دوستای دور و برم، پسرهایی که باشون بازی میکردم یا حالا پسرمه ها. و تعداد اون آدم ها چند نفر بود؟ شاید 4-5 نفر، شاید هم 4-5 نفر اینطور که من یادم میاد. تو کی ادامه داشت؟ تا چه سنی شما درگیر این روابط بودید؟ فکر میکنم تا دبیرستان فکر میکنم. یعنی دبیرستان قصدون چه سنیه؟ باید تا مثلا
اجازه بدین بهتون دقیق بگم، شاید تا سن مثلا 11-12 سالگی ادامه. خب چرا فکر میکنید بعدن متوقف شد؟ خب دیگه ما به یه شهر دیگه رفتیم، اون پسرها دورو بر من نبودن، یا حالا یه حالت شرم و خجالتی داشتیم. شما هیچ وقت که درگیر استفاده حالا هرچه حتی در سن کم پنهانی دنبالی کشیدن سیگاری چیزی از این قبیل که هیچ وقت در 18 سال اولتون توی ایران نبودید؟ بودید؟ نه ولی بعدش چرا؟ بعدش چی عزیز؟ سیگار کشیدم از 22 سالگی. داری چیز دیگری؟ نه به خاطر اعتیاد پترم من همیشه میترسیدم از این. خب حالا اگر من با همسرتون یا همسر سابقتون بگم دو تا عیب و ایرادی که همسر شما خانم شما داشت چه بود، به من چی میگه؟ میگه که خیلی منفی نگره، همه چیزو منفی میبینه. خب این استراب من خیلی مشهوده و این که خیلی بیفکره. آیا شما در دوران 18 تا زمانی که ازدواج کردید بله. گفتید تا 24 سالگی تقریبا ازدواج کردید، درسته؟ بله اوکی. تا اون بین 18 تا 24 در اروپا هم یه مقدار روابطی داشتید یا نه؟ بله داشتم. بله و اونم نسبتا زیاد بود و افراد مختلف و متفاوت؟ کم و بیش من در واقع بازم این نه کمتر بود، باید بعد از ازدواج هم این روابط دوباره شروع شد و بیشتر شد. شما یه چیزی نزدیک 18-19 سال تو ازدواج بودید دیگه، درسته؟ بله ولی ما با هم هیچ رابطه جنسی نداشتیم و به خاطر همین من درگیر رابطه زیادی شدم. چرا نداشتید همسرتون که حقاً همسر سال شما بوده؟ یعنی چه مشکلی؟ میگفت من تمایلی ندارم و هیچ وقت هم کاری براش نکرد. تا اون وقت خبر داشت که ممکنه شما با کسان دیگری باشید؟ من هیچ وقت نداشتم بفهمه. نه آیا او خواست نفهمه؟ نه دنبالش هم نبود خیلی. چرا این همه ازدواجتون طول کشید در حالی که هیچی توش نبوده؟ آخه دوستان نمیدونم واقعا چرا، شد به خاطر همون چهار تا نون شما. اوکی بسیار ازتون سوال بکنم، آیا هیچ کدوم از این پزشکان یا روانشناس روانپزشکایی که با شما کار کردن به شما گفتن دو قطبی هم هستید، یعنی من یکی پرشن بایپولار دارید؟ میگن فقط... نیستی. اوکی یعنی فرد هست همچنان یه افسردگی عمیق و سنگین. و وسواس هم هست. وسواس به چه چیزهایی دارید؟ به چه چیزهایی وسواس دارید؟ وسواس فکری، نه وسواس تمیزی. اینکه گیر میدم به یه موضوعی و دائم تو ذهنم تکرارش میکنم. اوکی عزیز، بذارید ما بریم پیام ها رو بشنویم، برگردیم صحبتون رو با هم ادامه میدیم. شنگانشمن بعد از چند پیام با ما. عرض کنم من موکل دکتر کامران یدیدی نیستم و تا به حال پرونده با ایشون نداشتم، ولی با اجازه خود ایشون دارم مطالب رو میگم. من با دوستم توی ماشین بودیم و تصادف کردیم خیلی بد. دوستم گفت من میرم پیش کامران یدیدی کارش بهتره. من گفتم نه، یه وکیلی هست که میگه اینا همه تبلیغاتیان و من میخوام برم پیش اون. خلاصه پرونده و دکتر درمون، موقع حساب کتاب مبلغ خسارت دریافتی دوستم $100,000 از من بیشتر شد. به وکیلم گفتم مگه میشه اینقدر تفاوت؟ ایشونم منمه کرد و دلایل عجب غریب آورد. منم کپی پروندهمو آوردم پیش آقای یدیدی. یه نگاهی کردن و گفتم پرونده خراب شده و دیس ایزید. اونجا بود فهمیدم چرا مردم فوری میرن پیش یدیدی. یعنی هر کی میخواد بدونه چرا کامران یدیدی، کافیه فقط یک بار پروندهشو ببره جای دیگه. و سلام. دکتر کامران یدیدی، برگه برنده شما در امور تصادفات. 818-999-99-99. ما شدین شما میشین، لاغر میشین.
در مراکز پیشرفته Best Weight Weight Loss Center به مدیریت دکتر هدیه جعفرودی، کایروپراکتر بدون نیاز به رژیم‌های سخت غذایی و یا ورزش‌های سنگین به راحتی لاغر میشین و از تنی سالم و اندامی زیبا و متناسب لذت میبرین. کلینیک‌های Best Weight Weight Loss Center در اورنج کانتی، انسینو، گلندل، بیورلی هیلز، سان هوزه، سان فرانسیسکو، سان دیگو، لاس وگاس، میامی و تورنتوی کانادا. در ضمن همه این خدمات رو میتونید بدون مراجعه حضوری و آنلاین دریافت کنید و اکثر اونها شامل بیمه هم میشن. عالیه. پس تلفن رو بردارین. 844-366-6898 844-366-6898 bestweight.com. حالا چی شد؟ ما شدیم شما. میشیم امروز براتون یک پیام خوب داریم، پیامی که میتونه زندگیتون رو تغییر بده، پیام زندگی جدید و زیبا، پیام موفقیت بزرگ، پیام آرامش خیال و آسایش خانواده، پیام خانه‌دار شدن، پیام گرفتن وام آسان، پیام کهن باش. با پیام کهن باش برای وام دیگر نگران نباش. همین الان و با هر شرایط و هر کردیت اسکوری با پیام کهن باش تماس بگیر و از مشاوره رایگانشون بهره ببر و پیامی نو به زندگیت هدیه کن. 310-488-2010 310-488-2010 با پیام کهن باش برای وام نگران نباش. این یک پیغام ضروری برای کسانیه که بیش از $10,000 روی کردیت کارت، وام‌های شخصی و یا بیزینسی بدهی دارند. اگر در حال مبارزه برای پرداخت مینیمم پیمنت ها هستید و یا از پرداخت قسطهای خود عقب افتاده اید، ممکنه حتی تا 10 سال طول بکشه تا با پرداخت مینیمم پیمنت بدهیاتون رو پرداخت کنید. همین امروز با مانی حاتمی و تیم متخصص زنیت با شماره تلفن 818-2 میلیون تماس بگیرید و ببینید آیا شما هم واجد شرایط برنامه ستل کردن بدهیاتون هستیم. مانی حاتمی، اولین ایرانی عضو بورد تخصصی مشاوره کردیت در جامعه ایرانی است. با ما تماس بگیرید. 818-2 میلیون 818-2-0 مانی حاتمی. شنوندگان گرامی به برنامه رازها و نیازها گوش میکنید. با شنونده ی عزیزی گفتگوی داشتیم، به صحبتون با ایشون ادامه میدیم. رادیو همراه بفرمایید. سلام مجدد آقای دکتر. سلام. آیا مطلبی هست که بخواید به من بگید اضافه کنید با اینکه کتاب ها گفتید؟ آقای دکتر من یه چیزی میخواستم اضافه کنم. دکتر من نظرش اینه که من چون همیشه خوب فانکشن کردم، یعنی درسم و خوندم، کار میکنم، الان دارم مستر میکنم، به خاطر این معنی نیستم. نه، البته خب معنی که شما احتمال داره باشید و خفیفه. برخی از وقت استراب شما یا یه مقدار بیش فعالیتی شما هم علت موضوع و مسئله هست، ولی به نظر من نه، دلیل دیگری شما دارید و اون این است که شخصیت، اختلال شخصیت دارید. یکی از اونا البته ممکنه کمی هم شخصیت شکاک و سوءظنی داشته باشید، چند روزه مشکوک و سوءظن دارید. یکی اونه، یکی هم خب یکی بوردرلاین پرسونالیتی دیسوردر عزیز. شما شخصیت کاملا ناپایدار یا آنچه که در ایران بیشتر میگن مرزی و مرزی دارید، یعنی شما حد و مرزا رو نمیشناسید. شما قاعده ذهن و زندگیتون اینه که من اولا وجودم تعریف میکنه که تا کجا ادامه دارم، چه چیزایی مال منه، چه چیزایی مال دیگرانه، ولی شما تصمیم میگیرید و بعد دنبال یک چیزایی هستید که مبهمه و بعدم فقط همین اندازه که در زمان حاضر برای شما حالا لذت بخش باشه، شادی آفرین باشه، یا تا برخی از اوقات از خودتون نوعی انتقام بگیرید، خودتون یا کسی رو تنبیه کنید، این بازی رو دارید و به همجاست که به دلیل بهره هوشی بالایی که دارید توان این دارید که به گونه‌های مختلف و متفاوت
مانورایی بکنید و دیگران رو یه مقدار زیادی سر کار بگذارید. بله. احساسات شما کاملا موج میخوره و بنابراین حالا ممکنه حالت منفی، ولی به هر حال بی دلیل ممکنه برای یه مدتی یا حتی در یه روز در زمانهای مختلفی احساس شادی یا لذت بکنید و یا به هر حال فکر کنید راه حلی وجود داره برای این که بتونید خودتون رو و احساس خوبی به خودتون بدید، و برخی از اوقات نه، بنابراین تغییرات و تحولات درونی هست، بنابراین استرابه هست، وسواسه هست، خشمه هست و احتمالاً افسردگی شدید، حالت شیدایی یا سرخوشیتون مثلا هایپومنی که یه حالت شیدایی یا سرخوشی خیلی خیلی محدود و کمیه، ولی اختلال شخصیتیه. اختلال شخصیتی شما موضوع اصلی و اساسی است که به نظر من یکی پارانوید پرسونالیتی دیسوردر رو دارید و یکی بوردرلاین پرسونالیتی دیسوردر. حالا سوال من از شما اینه، شما مقارن 7 سالگیتون برادرتون متولد میشه، چند اندازه بین مثلا 4-5 سالگی تا 7-8 سالگی نوع رابطتون با مادر و با پدر، مخصوصا با پدر از نظر فیزیکی و جنسی در ذهن شما یا در زندگیتون چگونه اوضاع میگشت؟ یعنی آیا هیچ یادتون میاد مثلا چند اندازه به پدر وابسته بودی، چند اندازه خودتون رو به او میرسوندید، براتون مهم بود که مثلا چند اندازه شما رو در آغوش میگیره یا نه؟ بعد فکر میکنید که در اونجا چه حس و احساسی در جهت اینکه مادر نگاه میکنه، حالا مخصوصا وقتی یه بچه هم در آغوششه و بنابراین در حقیقت شما رو رها کرده یا به پدر فروخته، چه چیزی از اون دوران یادتون میاد؟ حسی، احساسی، رفتاری، هرچه؟ بله، من به پدر خیلی وابسته بودم، یعنی خیلی زیاد، و فکر میکنم باش هموم و اینا هم میرفتم، خیلی نزدیک بودیم با هم. با چه سنی؟ فکر میکنم تا 6-7 سالگی. خب اون خیلی اشتباه بزرگی بوده، یعنی من اصلا تعجب میکنم، یعنی پدر با این کارش و با ایشون هموم میرفتی، چی یادتونه از اونجا؟ یعنی آیا چیز خاصی یادتون میاد؟ فکر میکنم دوست نداشتم بدنشو ببینم یا دوستش بدنشو به من نشون بده یا یه چیزایی که من سعی کردم فراموش کنم و یادآوریش برام خیلی آزار دهنده. چه چیزایی یادتون میاد؟ همون چیزایی که میخواید فراموش کنی؟ فکر میکنم دوست داشت بدنشو به من نشون بده یا حرفایی میزد که مثلا چی؟ نمیدونم دقیقا، یه چیزایی الان که شما گفتین یه چیزایی گنگی یادم میاد. خب چه چیزایی یادتون میاد؟ میشه کوششی بکنی؟ همین که احساس میکردم میخواست بدنش رو به من نشون بده یا به بدن. آیا بدنش یا بدنش یا حتی حالت تناسلیش؟ بله بله همین. بله، ولی چجوری به شما نشون بده؟ یعنی خودش رو نمیپوشوند؟ بله. یعنی که شما رو به خودش نزدیک میکرد، شما به اون نزدیک میشدید؟ فکر میکنم آقای دکتر، نمیتونم دقیق بگم، خیلی گنگه تو ذهنم و یه لرزش خاصی به تنم میندازه. بله. ببینید عزیز، بنابراین شما تمام اون علل و عواملی که معمولا هم موجب شخصیت هیجانی و نمایشی میشه، یعنی هیستریونیک پرسونالیتی دیسوردر، هم زمینه برای شک و سوءظن به وجود میاره، یعنی پارانوید پرسونالیتی دیسوردر، و هم به صورت یه مجموعه خودش رو نشون میده، یعنی بوردرلاین پرسونالیتی دیسوردر، اینا رو دارید عزیز. درصدهاش رو نمیدونم، و اینم برمیگرده به رابطه بد پدر و مادر، تنها و تک بودن شما به مدت 6-7 سال، بعد ارتباط فیزیکی که با پدر به هر حال داشتید، یا در ذهن یه دختر باهوش و کنجکاوی مانند شما اون زمان مطرح می شده، و در اونجا همه دیوارهایی که شما را از دیگران جدا می کنه خراب شده،
یعنی شما کسی هستید فکر کنید راه میفتید تو خیابون هر خونه که دلتون خواست میرید و اگر اونجا فرض کنید که خسته باشید و خوابتون بیاد بی رخت خواب پیدا میکنید تو خونه هر کس میخوابید، یعنی شما حد و مرز نمیشناسید و با سرعت هم حالاتتون تغییر پیدا میکنه و این تغییرات هم گونه ایست که یه زمانی آرزوی خودتون رو خواسته خودتون میگیرید، خواسته خودتون رو احتیاج خودتون میگیرید، احتیاج خودتون رو حتی حق خودتون میدونید. یعنی شما اگر یه چیزی رو میخواید بعدا حرفتون این است که من بهش احتیاج دارم، برای مثلا حق من، چرا من نداشته باشم، یا من میخوام فقط داشته باشم بعدم به شما پسش میدم، ولی میخوام اون مالکیت رو داشته باشم. و این برمیگرده با آسیب سنگین اون دوران. پس بنابراین موضوع شما در حقیقت اختلال شخصیتی سنگینه که در درون خودش به دلیل زمینه‌های ارثی اضطراب و افسردگی و وسواس رو داره و اینکه بشه شما رو به یه راهی آورد که یه مقدار هموار باشه و کمکتون کنه به کار سخت سنگین چند یا چندین ساله هست. یعنی این خیلی خرابی به بار آمده، یعنی درست مثل یه آدمی است که پشت تصادف کرده و در یه شاهراهی گرفتار یه تصادف اولی نشده، بعد هم 5 تا 10 تا اتومبیل دیگه هم که آمدن به اونا خوردن و هر کدام یه جایی جا کم و بیش بهش آسیب زدن و در این زمینه شما کاملا تبدیل شدید به یه موجودی که حالا الان در یه لحظه فقط به خاطر احساسی که دارید یه کاری میکنید، یه زمان دیگه به خاطر احتیاجی که دارید یه کاری میکنید، یه زمانی به خاطر اینکه یه چیزی رو دوست ندارید در مسیر به هم زدنش، از هم پاشیدنش هستید. یعنی هیچ چیزی برای شما اندازه خودش رو نداره. اشاره فکر نمی کنم کردید، ازتون میپرسم چند اندازه برخی از اوقات به ذهن شما موضوع خودکشی آمده؟ من خودکشی نمیتونی معمولی نه، ولی چون خیلی اضطراب دارم و تقریبا اضطرابم مربوط به پسرم، قبلا مربوط به برادرم بود، الان مربوط به پسرمه، همش فکر میکنم اگه خدای نکرد اتفاقی بیفته من خودکشی میکنم. یعنی این من چی نفهمیدم اگه اتفاق بیفته چی نفهمیدم؟ چون من خودکشی میکنم و این آرومم میکنه. خب البته اون استراب نوراتیک و عصبیه، علتش این است که در شما عزیزه دو تا جنبه عشق و تنفر یا مهر و کین، love and hate relation، اصلا خونه کرده، اصلا شما ارتباطتون همین، اصلا یه دلیل اون تغییرات بوردرلاین هم اینه که در یک آن میتونید عاشق بشید و در یک آن نه تنها فارق، میتونید دشمنی کنید. بله من دقیقا همینطوری هم، یعنی عاشقم فرداش اصلا متنفرم. بله و بنابراین اون چیزی که شما دارید اضطراب عصبی یا نوراتیکیست که دارید و برخورد باش بسیار سخت و مشکل. حالا بریم سراغ یک پیشنهادی که من علاوه بر اینکه یه خانم روانشناس بسیار پرقدرتی باید سالها با شما کار کنن رو دارم. من بهتون این گونه بگم عزیز، درست است که شما اختلال شخصیتی دارید، اما به نظر من به دلیل زمینه‌های ارثی اون ساختار استرکچر مغز شما آسیب دیده است. چون ببینید عزیز، یه زمانی هست که من فانکشن ها، کارکرد های مغزم که معمولا مجموعه شو ضمیر و ذهن یا مایند میگیم دوچار اشکال، یعنی اونجاست، یعنی شما یه ویولونی هستید همه چیزش درسته ولی مثلا یکی از این سیم هاش به درستی بسته نشده یا 5 برابر ضخیم تره یا اصلا از مادهی که باید باشه نیست، چیز دیگه است و بنابراین وقتی ویولن نواز ماهری هم اون رو میزنه یه صداهای عجیب و غریبی ازش در میاد که اگر حتما از اون سیم استفاده کنه اجتناب ناپذیره. بنابراین اینجا مسئله فانکشنه. خب بیشتر آدمایی که مسئله افسردگی دارند برمیگرده به این فانکشن یا کارکرد و فعالیت مغزشون، اما یه زمانی است که نه، این فرض کنید ویولون اصلا تا
تاری نداره، یعنی یا سیمی نداره و همه چیزش خورد شده و از بین رفته. بنابراین شما اینجا با مسئله کارکر روبرو نیستید، با مسئله ساختمان و پایه روبرو هستید و مورد شما مثل یه درصدی از افراد میمونه در چارچوب موضوع فقط افسردگی که ای بسا 20-30% تنها مسئله کارکردی مغزشون نیست که به هم ریخته، ماجرای اون استراکچر و ساخت. و به همین جهت است که طی سالهای اخیر، البته این حرف کمی قبلش هم بود، با یک واقعیتی روبرو شدن و اون این هست که دارویی که بسیار معمول و مرسوم در بیهوشی، یعنی کتامین، وقتی که کتامین رو از طریق در حقیقت به نوعی سرم وارد بدن میکنن، مثلا به مدت 40 دقیقه، مقداری که 5% اون چیزیست که برای بیهوش کردن افراد ازش استفاده میکنن و این وضعیت رو چند بار با یه فاصله مثلا فرض کنین در هفته اول 3 بار، هفته دوم 2 بار، هفته سوم 1 بار، روی هم مثلا 6 بار انجام میدن، بسیاری از اوقات اون ساختار مغز رو میتونه ترمیم کنه. بنابراین اگر مسئله شما هستی اصلیش ساختار مغزتون باشه و افسردگی اونجا لانه و آشیانه داشته باشه، احتمال داره که با تزریق این دارو، حالا به این صورت چون از طریق اسپریش هم هست ولی من اونو اصلا توصیه نمی کنم، ولی از طریق سرم که خیلی پدیده ساده‌ای هست، اگر 6 بار یا کمی بیشتر انجام بشه، شاید افسردگی شما اگر مرکزیتی داشته باشه در مغزتون به عنوان عامل برهم زننده تغییرات بیوشیمیایی و الکتریکی مغزتون و یا به هر حال اون نقش مهمی داشته باشه، اون قسمت ممکنه ترمیم بشه و درست بشه. آیا این تأثیراتش رو روی بقیه قسمت‌ها به صورت محسوس و مشخصی میگذاره یا کم، اونو نمیدونم. و آیا چه تخفیفی در اختلالات شخصیتی شما میده؟ حتما میده، ولی آیا 10% اونا رو کم میکنه یا 25% یا 60%؟ مشروط بر این که اون کار کتامین بتونه نقش خودش رو ایفا کنه. اینه که من توصیه میکنم با یه روان پزشکی که با استفاده از کتامین و معمولاً همراه با یک متخصص بیهوشی، اگر بتونید یه گفتگویی داشته باشید و ببینید نظرشون چیه، و چون ضرری به اون صورت نداره، یعنی یه ماده است که برفرض که یک به بیماری شما نتونه کاری بکنه که بعید میدونم، حتما یه کاری خواهد کرد، ولی اگه نکنه ضرر و زیانی به اون صورت نداره جز احتمالاً الان که هنوز هزینش یه ذره زیاده، من فکر میکنم جایی داشته باشه که این رو امتحان نکنید. این که توصیه میکنم با یه روان پزشک و با یک متخصص بیهوشی یا از اونا بخواید که با هم گفتگویی داشته باشن و اگر هم روان پزشک با این موضوع آشنا باشه هم متخصص بیهوشی که احتمالاً در این باره میدانه، برای که به اندازه کافی در همه آنچه که میشه گفت مجلات علمی پزشکی هست سال هاست در مورد صحبت شده و دانشگاه‌های معتبر امریکا کاملا درگیر استفاده از اون هستن، اینه که شاید بتونن یه راهی پیدا کنن و حداقل یه جزی، یعنی شمایی که تو این همه تصادف از هم پاشیده شدید، حداقل بتونن استخوناتون رو ترمیم کنن که ما مشکل استخوان نداشته باشیم. حالا این که ماهیچه بدن شما، گوشت بدن شما چه اندازه آسیب دیده، چه کار میشه براش کرد یا نکرد، ممکنه خیلی مرتبط به اون درست کردن اون ساختار مغز شما اونقدر نداشته باشه یا تأثیر کمی داشته باشه، ولی شاید یه قدم مهمی باشه. یعنی که با توجه به اینکه داروها اثر نکرده و شما به اینجا رسید یا داروها تأثیرات جنبی جانبیشون یه مقدار مسائل و مشکلات دیگری رو براتون فراهم کرده، من فکر میکنم راه بدی نباشه، ولی دوتا کار باید صورت بگیره. ولی خب اون یه چیزیست که حتی از جلسه دوم و سوم، اگر نه اول، یعنی ظرف همون هفته اول شما متوجه تفاوت و تغییر
در خودتون میشید و اگر شد حتما اون 6 جلسه رو ادامه بدید و ممکنه مثلا ظرف چند ماه بعدش ماهی یه دفعه هم یه چنین سرومی رو داشته باشید و احتیاج داشته باشید که بتونه حداقل یه جزئی رو کمک بکنه و سنگینی بار حتی اختلال شخصیتی شما رو هم خیلی خیلی از نظر من کاهش بده. ولی چون در این زمینه این کارها تازه هست یا من ازش بیخبرم که چه نتایجی به دنبال داشته، اینه که نمیدونم، ولی به دو نکته باز اشاره میکنم. به شما به احتمال زیاد کمک میکنه و ضرر و زیانی هم به احتمال خیلی زیاد نداره و بنابراین وقتی که ما در مقابله بیماری سخت و سنگین قرار میگیریم و بتونیم یه چنین مزایایی چه در جهت بهبود چه بی ضرر و بی خطر بودنش داشته باشیم، من هیچ دلیل نمیبینم که اون رو خودتون تجربه نکنید و نخواهید که، ولی متخصص آگاهش به درستی این کار رو بکنه. بنابراین این تنها چیزیست که به نظر من میرسه با توجه به شرایط و وضعیت شما میتونه مفید باشه. عزیز، من از پرسیدم چون از تو صحبت شما شنیده بودم، گفتن اینجا این کار رو انجام نمیدن، اینجا هنوز مرسوم نیست و اصلا مهم نیست. نه اصلا مهم نیست. ببینید عزیز، من متوجه معمول و مرسوم بودنش هستم، ولی به دلیل اینکه یک روانپزشک و یک متخصص بیهوشی در چارچوب آنچه که من میفهمم که میتونه درست نباشه، حق و اجازه چنین کاری رو دارند و یا در یه جای بانند امریکا همکنون هیچ مانعی براش نیست و میدونید امریکا در این زمینه بسیار بسیار سختگیرترن. شما یک بپرسید، نه از یک نفر، از چند تا متخصص. دوم، ای بس های کشورهای اطراف شما باشند در اروپا که این کار رو میکنن و اصلا مراکزی برای اون دارن. خب در اونجا جنبه قانونیش و حقی که داده شده یا اجازهی که داده شده اونجا خواهد بود. اگر امریکا بودید که این کار رو میتونستید بکنید، گفتم با وجود همه محدودیت هایی که در قواعد و قوانین امریکاست. این دارو برای افسردگی در حقیقت برچسب نخورده، ولی از اون داروهاییست که شاید 40-50 ساله ازش استفاده میشه و سیفتیش در جهت استفاده پذیرفته شده و اصلا ماهیت این دارو با توجه به زمینهایی که دربارش میدونیم اون قسمتش مهمه که خطری نداره. اینکه استفاده بشه یا نشه خب اون یه بحثیست که به انتخاب میتونه مرتبط باشه، ولی چون من نمیخوام شما کاری مخالفه یا قاعده و قانونی که در جهان پزشکی هست و یا در کشور هست عمل کنید، در این باره فقط تحقیق کنید که خاطرتون آسوده بشه. اگر راهی هست، چون اون دوتا اصل رو خدمتون گفتم که فایده خواهد داشت و زیانی نداره، ببینید چه میکنید. این تنها چیزیست که به ذهن و نظر من میرسه، ولی کار روان درمانی در خصوص اختلال شخصیت رو باید با یه خانم روانشناس خیلی خوب برای مدتی ادامه بدید. امیدوارم موفق بشید و کلا خوشحال شدم باهاتون صحبت کردم. اجازه دارم یک سوال کوچولو دیگه بکنم؟ بفرمایید. من الان چون یه مقدار فانکشنم مختل شده، دلم نمیخواد برم سر کار، چون دارو نمیخورم، میخوان منو بذارن روی FNRI. نه من گفتم، من گفتم نه. اگر شما ببینید عزیز، تا زمانی که شما رو هر دارویی بگذارن به هر حال یه تاثیر کمی داره، این جنبه تأثیر جنبی و جانبی یا بد و منفی داری که خب استفاده نکنید، بیا نمیخوام. اگر فکر میکنید کمی هم 10% هم کمک میکنه، چرا که نه، ولی وقتی که کتامین مصرف کنید احتمالاً برای مدت خیلی کوتاهی میخوان که اونو قطع کنن و اینو به جاش به کار برن. بنابراین این رو بذارید به عهده روان پزشکتون که او تصمیم بگیره که چگونه میخواد، حالا یا در کشور خودتون یا کشورهای اطراف میخوان اونو انجام بدن، ولی اینو با یه تحقیق در اروپا انجام بدید. مطمئنم چون شنیدم که هست برخی از کشورها دارن، شما هم سوال کنید اطلاعات بیشتری بگیرید. در هر حال امیدوارم بتونید راهی پیدا کنید و خوشحال شدم باهاتون صحبت کردم. ممنون آقای دکتر، ان شاء الله این سایه عزیزتون سالهای سال بالا سر همگی ما باشه. ممنونم. لطف کردید. مرسی ازم. خدا نگهدارید. خدا حافظ. شنگ و نشمند بعد از چند پیام با ما باشید.
اگر به خاطر کرونا بیزینس شما بسته، کوچک یا محدود شده و یا ترافیک مشتری‌های شما کم شده، امرتاد پرو با بکارگیری استراتژی‌های دیجیتال مارکتینگ و آنالیز مشتری‌های شما در اینستاگرام، فیسبوک و یوتیوب کانال فروش شما را افزایش میده. امرتاد عکس، فیلم و مطالب لازم برای تبلیغات آنلاین رو تهیه و تولید می‌کنه. برای رونق و موفقیت سریع بیزینس در اینستاگرام، فیسبوک، یوتیوب و وبسایت خودتون با امرتاد پرو در کالیفرنیا، ویرجینیا و نیویورک تماس بگیرید. 310-526-2282 310-526-2282 amertadpro.com. آن کدام ابرقدرت قانونی است که با ذکر نامش لرزه بر اندام شرکت‌های بیمه می‌افتد؟ آن کدام ابرقدرت قانونی است که به دلیل تجربه و استراتژی‌های منحصر به فرد حقوقی دفاترش تاکنون موفق به دریافت صدها میلیون دلار خسارت در تصادفات برای جامعه ایرانی شده است؟ نام او نام اول در تصادفات است. پیام شایان که با 2 دهه تجربه در نبرد با شرکت های بیمه، نام و مهر اعتبار دفاترش در پرونده های تصادفات گویای موفقیت و دریافت بالاترین خسارت است. این ابرقدرت قانونی کسی نیست جز پیام شایان. 818-777-777-777 لاکی 7. شیرین جون، کجایی قربونت برم؟ بیا چند تا از بچه‌ها رو دعوت کنم شام امشب دور هم باشیم. اوا، من که آمادگی ندارم. تو هم همینطور بیخبر مهمون دعوت میکنی؟ بچه شدی؟ آمادگی نمیخواد. همین الان یه زنگ بزن پانتا، خودش میاد. یه میز مفصل میچینه، پذیرایی میکنه، جمع میکنه. ما 2 نفرم امشب مهمونشیم. پانتا؟ او پانتا، همون خانمیه که انیورسری دختر خالمو کیترینگ کرد. عجب پذیرایی عالی بود. وای، اون مرصح پلوش هنوز مزهش زیر زبونمه. پس تا دیر نشده زنگ بزن. کیترینگ پانتا با سرویس دلیوری رایگان در سراسر لس آنجلس، اورنج کانتی و سان دیگو. کیترینگ کوشر پذیرفته می شود. اسپشال این ماه دسر رایگان همراه با اوردر بالای 20 نفر. 949-307-2004 949-307-2004 کیترینگ پانتا. مگه میشه برای ساخت مالتی فامیلی یونیت به جای کانستراکشن لون معمولی FHA لون گرفت؟ بله میشه. فوربیکس، شرکت فوربیکس دایرکت لندر، اعطا کننده FHA لون 40 ساله با بهره ثابت. با خانم فریبا مدبر تماس بگیرید. 818-636-2102 818-636-2102 خانم فریبا مدبر. فوربیکس. شنوندگان عزیز، من آنجلو طالبی، Registered Investment Advisor، مثل یک Financial Physician دلسوز به شما توصیه میکنم که وارد حساب‌های تضمین شده با تورو ایمنی شوید. من خوشحالم به اطلاعاتتون برسانم که هیچ حسابی تحت مدیریت آفیس ما حتی 1 دلار هم پایین نیامده است. ایده زیرو ایز هیرو به حقیقت پیوست. برای اطلاعات بیشتر با دفتر ما 310-205-9000 310-205-9000 برای مشاوره رایگان تماس بگیرید. مواظب سلامتی و ثروت خود باشید. در اوضاع فعلی بلیت به ایران با شرایط عالی را از شهرزاد تراول تهیه کنید. 310-477-9400 310-477-9400 بلیت هواپیما شهرزاد تراول. شهرزاد تراول. شنوندگان گرامی، به برنامه رازها و نیازها گوش میکنید. با شنونده عزیز بعدی گفتگویی خواهید داشت. رادیو همراه بفرمایید. الو آقای دکتر. بله بفرمایید. سلام، خوب هستین؟ متشکرم. ما یه مقداری مشکل صدای شما رو داریم. از چه طریق تلفن میکنید عزیز؟ الان بهتره، من از کانادا زنگ میزنم. آقا یه صدای اضافه داریم، چیزی دوربرتون سر صدا میکنه؟ نه اصلا. نمیدونم چرا. اوکی عزیز، بهتر شد؟
نه یه صدای اضافه هست، نمیدونم مثل اینکه به هر حال یا روی خط یا هرچی. بفرمایید. ببخشید آقای دکتر، من واقعا خوشبختم و خوشحالم که دوباره تونستم با تو زنگ بزنم. من چند روز پیش مزاحمتون شدم راجع به یه موضوع خیلی کمی که با هم صحبت کنیم 10 دقیقه راجع به مشکلی که من داشتم، نمیدونم خاطرتون هست یا نه. مثلا هیچی خاطرم نیست. دختر 35 ساله از کانادا که میخوام ازدواج کنم ولی نمیتونم، یا میخواستم ببینم که چه مشکلی هست دقیقاً که باعثش میشه. خب من چه میدونم شما چرا نمیخواید ازدواج کنید. اوکی من دوباره میگم ببخشید. من پس یه بعدان دوباره از خودم بهتون بدم. من حدود 10 ساله که از ایران اومدم و اینجا دارم، یعنی PhD توی رشته انجینیرینگ گرفتم و بچه دوم هستم از 3 بچه. یه خواهر بزرگتر دارم که 5 سال ازم بزرگتره و برادر کوچیک‌تر که 1 سال و نیم ازم کوچیک‌تره. و تو این سالهایی که اومدم خب روابطی داشتم، ولی اصولا دنبال کسایی بودم که خیلی دنبال تعهد نیستن و در نهایت من میدونم که اینا نمیخوان ازدواج کنن یا ورکت نمیکنه یا هرچی، ولی تو اون رابطه ها مثلا یه ذره میمونم بعد خب به هم میخوره. و میخواستم ببینم که فکر میکنم یعنی ناخودآگاه هم باعث میشه که من اتفاق بیفته بخاطر اینکه بچگی احتمالا تصمیم گرفتم که نمیخوام ازدواج کنم. نمیدونم الان این مشکلم حل شده یا همچنان دارمش، ولی فکر میکنم اگر شما میدونید که کسی هستید که به صورت آگاه یا ناآگاه نمیخواید ازدواج کنید، مثل که کسی که نمیخواد درس بخونه یا کسی که نمیخواد بره مهاجرت، خب مهاجرت نمیره، درس هم نمیخونه. نه آره، ولی خیلی دوست دارم، یعنی خودم دوست دارم که ازدواج کنم، ولی فکر کنم که ته تهش نخواستم تا الان حداقل. ولی هم مثلا از 25 سالگی دنبال شوهر هستم، یا به نظر خودم میاد که من میخوام که یه زندگی خوبی داشته باشم، ولی بزرگترین مشکلم اینه که وقتی میکسی پیش میاد که یه ذره خوبه یا احساس میکنم که ممکنه یه آیندهی داشته باشه، انقدر استرس میگیردم که من تصمیم درستی میگیرم یا نه، که اصلا انقدر عصبی میکنه که بیشتر وقتا یه کارایی میکنم که اصلا نشه. و سب کنید، من میرم توی مغازه، میدونم که 100% نمیخوام چیزی بخرم، مادرم اصلا راه برم یا یه بهانه‌ای داشته باشم بگردم، برام هیچ استراب و تردیدی هم ندارم. من میخوام چیزی بخرم، میام میگردم، حتی میستم، ممکنه قیمتم بپرسم، یه چیزم اندازه بگیرم، ولی از در میرم. ولی اگر یه روزی آمدم خواستم برای یه برنامه مهمی یه لباسی بخرم که خیلی خیلی مهم هست که خوب باشه، واسه من مشکلات مالی به من اجازه نمیده که یه مقدار هرچی میخوام بخرم یا چند تا بخرم، خب معلومه استراب و نگرانی منو میگیره. بنابراین روزی که شما با یه کسی میرید بیرون که قصد ازدواج باش ندارید، مثل کسی که اومده تو یه مغازه داره میگرده و بعدم از اونجا میره بیرون، هیچ تردیدی نداره برای خرید و فروش، برای که اصلا نمیخواد بخره، ولی وقتی که میخواد بخره خب میگه خیلی عادیست. پس این مورد اول. دوم، برمیگرده به این که شما نمیخواید ازدواج کنید، میگید نمیدونم چرا. به من بگید که شما چند اندازه فکر میکنید، نه اینکه دوست دارید، چون منم دوست دارم ورزشکار باشم، منم دوست دارم فیزیک بدونم، دوست دارم که دوست دارم، ولی چند اندازه حاضرم براش هزینه کنم، چند اندازه حاضرم وقت براش بذارم، چند اندازه حاضر هستم که برای رسیدن به اون واقع بینانه هدف رو مشخص کنم، استراتژی رو براش بذارم، در اون مسیر حرکت کنم که به دنبالش باشم. شما برای درستون این کار رو نکردید، خب چرا اینجا اگر فکر میکنید از 10 ساله که دوست دارید ازدواج کنید در مسیر درستی که همه میرن نرید؟ یعنی فرض کنید اول یک کسی رو پیدا کنید که فکر میکنید از ظاهرش خوشتون میاد، دوم فرض کنید صلاح شما یه ایرانیست، یه ایرانی که مدتی کانادا بوده و ضمن اگر شما میخواید بمونید او هم میخواد بمونه، اگر نه نه، باورهاتون، سنتون، ازدواجتون، تحصیلاتتون شبیه مانند همه، و بعدم شما میخواید یه انتخاب بکنید مثل یه آدم، حالا به این صورت خاص بخواییم بگیریمش، که میخواد بره مهمونی برای یه لباس دیگه، قرار نیست که قشقرق دنیا رو بپا کنید. آخرش اینه که نه سب کنید آخرش اینه که ازدواج میکنید خوب و مناسب نیست، جدا میشید.
میشه به سالون که همسر نده. من اصلا فکر میکنم که مشکلم اونجاست، یعنی من اصلا به اون مرحله نمیرسم، چون که من خیلی خیلی پیچیم، مثلا توی هر سه سال ممکنه یه بار یا دو بار از کسی خیلی خوشم بیاد که بخوام بهش کمیستری داشته باشم یا حتی نزدیک بشم، و مشکلم اینه که وقتی بخوام خودم مجبور کنم که با یه کسی که حالا به نظر میاد معقوله ولی من حس کمیستری یا حس علاقه یا نزدیکی بهش ندارم، مجبور کنم مثلا میشه جهنم دیگه زندگی برام. برای همین کارو نه ببینید باز بازی در نیارید، الان بازی دیگه. من اگر گرسنمه ممکنه اول بگم خب چی داری، بعدم وقتی به من گفتم من میرم یه رستوران، سه ساعت گرسنم، اصلا گرسنگی منو کلافه کرد، رسیدم به یه رستوران، این رستوران نیست که اصلا من بیام برام، ولی حتی لیست غذاهاشو نگاه میکنم میگم هیچ کدوم از این غذایی نیست که من دوست دارم، ولی من گرسنم، اصلا چه اهمیتی داره؟ خب میخرم میخوام. خب شما اونو نیستید، شما یه چنین خب خیلی خوب تموم شد وقتی یه کسی آخه فکر میکنم که مثلا اگه خیلی با طرف خوب نباشم احساس نکنم که با هم مچیم، لازم نیست که ازدواج کنم، ولی در این حال خب تنهایی نه شروعش نکنید عزیز. نه همینجا بیخودی برای چی مسئله با هم مخلوط میکنید؟ شما روزی که آمدید گفتید اون کسی که من میخوام نیست، شما باید با یه واقعیت روبرو شید، چیزی میخواید که وجود نداره، شما دنبال یه مرد 3 متری هستید، ما همچین مردی نداریم، خب بیخود دنبالش، یا حتی بهانه‌ای که میکنید سر ماجرای کمیستری. عزیز من روزی که شما گرسنه‌اید هر غذایی که بقیه میخورند که معلومه ای با ایران نداره شما میتونید بخورید، اما روزی که شما گرسنه نیستید که با سیر هستی که حتی غذای مطلوب و محبوبت رو هم نمیخورید، چرا به غذای دیگری؟ خب خیلی طبیعیه. خب شما از اول راحت کنید خودتونو، بگید این که من شعارشو میدم، حرفشو میزنم، مثل منی که دوست دارم ورزشکار باشم یا فیزیک بدونم دوست دارم، ولی حاضر نیستم اصلا براش قدمی بردارم، برای که نیازی در خودم نمیبینم. شما انگیزه برای ازدواج ندارید، هدف برای ازدواج ندارید، شما یه برداشتی کردید. خب نه برداشتی کردید که ازدواج میگن خوبه، بسیار از آدم هایی که میگن بچه خوبه، برای مگه بچه نمیخوام؟ خیلی ها میگن، خود منم قبول دارم که آدم بتونه یه آلت موسیقی بنوازه خیلی خیلی خوبه، ولی من که حاضر نیستم برم کلاس و شروع کنم به سازی رو آموختم، مثلا به من چه مربوطه که چی بشه، میرم موسیقی میذارم میشنم. میدونید چی میخوام بگم؟ شما مشکلتون نبودن اون انگیزه و هدفه. با منم همیشه عرض کردم آقای دکتر، یعنی چون من تنهایی واقعا نه تنهایی وقتیست که نیست، نه بودنه مسئله است. ببینید الان شما خودتون چی گفتید؟ شما حرفتون این است که اگر من با کسی باشم که اون کیمیستری نش باشم اینش نمیخوامش، بی خود نمیخوایش، من گرسنه هستم، غذا هم همینه که هست، فقط یه لقمه نونه، خیلی هم خوب تموم شد. بازی شما اینجاست، بازی شما اینجاست که یا تمایلات جنسی ندارید یا زمینه نه احساسی. خب اینو دارید، ولی اون که میتونید هر گونه فراهمش کنید، نه زمینه های احساسی عاطفی علاقه مندی رو دارید به دلیل اون در شما خوش شده و نیست، یا قید و بندش رو دوست ندارید، محدود بودنش رو دوست ندارید، این که شما حالا باید برید خونه که کسی دیگه میاد یا هست رو دوست ندارید، این که حالا باید صبر کنید تا نیم ساعت دیگه که اون میاد شام بخورید رو دوست ندارید، یه دختر لوس نونوری که من دلم میخواد هر کاری دلم خواست هر وقت بکنه، یکی که بیاد منو وادار میکنه به این که او رو هم به حساب بیارم، من الان میخوام این تلویزیون رو ببینم و سر میخوام برم یه کانال دیگه، خب اون میگه من دارم فیلمو میبینم برای چی میدی؟ خب من اینو دوست ندارم. بنابراین ببینید اون چیزایی که با ازدواج میاد و شما دوست نداری، اصلا فرض کنید بسیاری ازدواج نمی کنن برای که فکر بونن با ازدواج کردن نمیتونن با کسی دیگه رابطه داشته باشن، به همین جاست که بسیاری از آدما مدتی ولگردی میکنن اینور اونور میرن بعد ازدواج میکنن، بعد اونایی هم که این کارو نکردن برمیگردن میگن ما جوونی نکردیم، یعنی ما قرار بوده با چند نفر باشیم نبودیم، حیف از دست رفت. خب اینا نگاه
نامناسبی است برای یه کاری. هر کسی که اینگونه فکر کنه درباره درس خوندن یا ورزش کردن یا یه هنری رو آموختن، حتما نه درس خون میشه نه ورزشکار میشه نه هنرمند، برای که تو اون منطقه مسئله است. بنابراین تنها به صرف این که من اینگونه هستم که نمیشه حل کرد. شما قراره برید با یه کسی کار کنید که این برداشتاتون چند روز واقع بینانه و درسته، و به نظر من اونجاست که مسئله دارید. حالا یه کمی فکر کنید، ما یه کمی آگهی هامونم در هم آمیخته، یه ذره فکر کنید، بذارید پیام ها رو بشنویم، برگردیم صحبتمون رو با هم ادامه میدیم. به نتیجه رساندن پرونده های حقوقی معیار کارایی وکیل است، نه جار و جنجال تبلیغاتی. از این رو در دعاوی حقوقی یک وکیل آگاه، توانمند و صادق است که پرونده را به نتیجه می رساند. دکتر رادنی مصریانی با سالها تجربه در امور دعاوی حقوقی با تیم ورزیده، حامی شما در امور تصادفات، صدمات بدنی و اختلافات کارمند و کارفرماست. دکتر رادنی مصریانی وکیلی خوشنام و نامی معتبر در دادگاه ها و شرکت های بیمه است که قانون را خوب می شناسد و توانمندانه از حقوق شما دفاع می کند و پرونده شما را تا جبران خسارت کامل همراهی می کند. دکتر رادنی مصریانی 818-80-80-88 818-80-80-88 مصریانیلا.com. خسته شدیم از بس دنبالش دویدیم، کاش میشد اون بدوه ما استراحت کنیم. چرا که نه، با یک برنامه‌ریزی درست مالی، در حالی که اصل سرمایه توسط شرکت بیمه معتبر گارانتی و محفوظه، پولتون رشد کرده و درآمد مادام العمر ایجاد میکنه. اینطوری پولتون در حرکته و شما استراحت میکنید. نیک یکانی، آفیس ها در وودلند هیلز، ویست وود، اورنج کانتی، تلفون 1-800-861-0-306 1-800-861-0-306 نیک یکانی. باید از زندگی لذت بود، دیگه دویدن بس است. قابل توجه پروفشنال کانترکترز، آرکیتکتس و مولتا یونیت رزیدنشیل بیلدرز، شرکت HDR Horizon به مدیریت آقایان روزبه و بهروز احدود، نماینده رسمی فروش و پخش محصولات بزرگترین کمپانی های تولید کننده اکستریور دورز و ویندوز از جمله اندرسن، فلیتوود و برند های معتبر دیگر، آماده همکاری با شماست. قیمت های ویژه و نظارت و مشاوره تخصصی در بررسی نقشه های ساختمانی، جهت جلوگیری از میلیون ها دلار هزینه های اضافی و پیش بینی نشده، امتیاز و قدرت ویژه کمپانی HDR Horizon است. تلفن 310-48-10-859 hdrwindows.com. شنوندگان گرامی، به برنامه رازها و نیازها گوش میکنید. با شنونده ای عزیزی گفتگوی داشتیم، به صحبتون با ایشون ادامه میدیم. رادیو همراه، بفرمایید. الو آقای دکتر، ممنون از وقتتون دوباره. خواهش میکنم. چی فکر کردی تو این مدت عزیز؟ آقای دکتر، من راستش رو بخواهم فکر کردم که حرفتون واقعا درسته، چون من هم خیلی پیکی هم، همین که خیلی، یعنی اولش که شروع شده بود که با آدم رو برم بیرون، سر کوچکترین اتفاقی چیزی که خوشم نمیومد از طرف مقابل رابطه رو تموم میکردم و اصلا حتی به دفعه سوم چهارم نمیرسید. الانم خیلی سعی میکنم که کنترل کنم این قضیه رو، یا مثلا فرصت بدم، ولی ته وجودم هنوز خیلی نکات منفی رو بولد میبینه و اذیتم میکنه در نهایت. مگه اینکه مثلا یک کسی رو چم تو محیط کار دیده باشم یه مدت، یا دانشگاه، یه جوری که خیلی نچرال پیش اومده باشه، ولی مثلا بخوام با کسی برم بیرون، همش فکر می‌کنم دنبال نکات منفی ام که پس فردا مثلا اینا توی ازدواج این نشه اون نشه. ببینید عزیز، ببین نصب کنید، آخه دو تا مورد هست. یه زمانی هست که
تفاوتی که ما با هم داریم اینه که من الان ترجیح همینه بریم تو این رستوران که داریم قدم میزنیم نهارم رو بخورم، در حالی که او از قبل به من گفته که صبحونش رو خیلی دیر خورده و اصلا الان گرستش نیست. ضمناً نیم ساعت دیگه به یه جایی میرسیم که اونجا رستوران خوبیه که قبلا هم راجبش حرف زده، فکرم میکنه شما هم از او خوشتون میاد، میگه بریم اونجا. خب شما الان اگر خودتون تنها بودید رفته بودید تو این رستوران، درست؟ الان به خاطر او باید این کار بکنید. بسیاری از مردم همچی توانی رو ندارن عزیز. بسیاری از مردم ابدا در ارتباطات شخصیشون ممکنه برن سر یه کاری برای که یه حقوقی باید بگیرن، این دارن حقوقو بهشون نمیدن، اما در برای موارد جزئی اصلا از چیزی نمیگذرن. یعنی اصلا موضوعی برشون اصلا یعنی چی؟ مران گرسته میخوام برم این رستوران، برای چی سب کنیم نیم ساعت دیگه که اون میخواد؟ چون شما حرفتون این است که من تنها بودم اینجا میرفتم. حالا مسئله چیه که من عرض میکنم؟ روزی که شما رفتید توی رابطه ای و یا توی ازدواجی، شما از صدتایی که دارید یا 100% یا باید از 30% بگذارید، یعنی خواستهاتون، آرزوهاتون، احتیاجاتتون، انتظارها، همه رو بزید دور. او هم احتمالاً باید از 30% این کارو بکنه، ولی حالا 2 تا 70 دارید که میشه 140. شما اینو اینگونه نمیبینید عزیز. شما تمام مدت دارید فکر کنید به اون 30 تایی که از دست دادید، ولی به این 70 تایی که گرفتید کاری ندارید، و این نشون دهنده دل مشغولی و خودمداری و خودمحوری شماست که موضوع منم. حتی اگر قرار گذاشتیم بریم یه جایی با هم و منم موافق بودم، وسط راه گرسنه شد برای که اونجا بریم همینجا بذاریم چیزی بخوریم، بی خودی این همه راه نریم، نیم ساعت دیگه من نمیخوام. روزی من اینو فلکسیبل هستم، ولی بله نه نیستی، نه نیستی، نه نه ببینید عزیز، این فلکسیبلیتی ممکنه توی این مورد ها باشه، ولی میاید میبینید این آدم قدش، وزنش، صورتش، تحصیلاتش، دانشگاهی که ازش بیرون آمده با ملاک های شما کمی کمتره. شما هم موقع نفت میذاره روش خط میذاره میره، گویی 50 تا چویس داره. شما اگر رفتید یه جایی به شما گفتن که ما 3 تا کفش یا 3 تا بلوز داریم و شما حتما باید یکی رو بخرید، خب یکش انتخاب میکنید، ولی وقتی به شما گفتن که اولا یه ماه دیگه مهمونیه، بعد از اون 300 تاش هست تو 30 تا مغازه دیگه، اصلا شما دوست دارید خرید رو، معلومه شما نمیخرید. آخرش اگر هنری بکنید میگید اینو براتون نگه دارن، هولد میذارید که برید جای دیگه، این پیدا شد که هیچ، اگر نه برگردید این رو بگیرید. خب شما یه دیگه همچه کاری رو 10 سال من بود میخواستم خرید برم، همیشه آدم ها میگفتن که تو چیزی میخوای شوهر کنی، چون انقدر پول میدادم که تصمیم بگیرم. همین اندیسایتیو بودن من یکی از بزرگترین قسمت هایی. برای که ببینید عزیز، از شکست میترسید، از اشتباه میترسید، از حرف و نظر مردم میترسید، و ضمناً میخواهید فکر به اینجا رسید که من اگر کاری رو تمام و کمال انجام بدم دیگه کسی اعتراضی نداره، یعنی زمینه کامل پرفکشنیسم رو دارید، یعنی کمال پرستی رو، نه گرایش به سمت کمال، اکستراکت فور اکسلنت، نو، شما پرفکشنیستید عزیز، یه چیز رو کامل میخواید. در خصوص انسان 2 تا اشکال اینجا، انسان کامل که اصلا معنی نداره، دومی که انسان یه موجود سیالی است، مثل یه رودخانه است که این آدمی که الان حاضره برای شما 5 قدم برداره، فردا 1 قدم هم حاضر نیست و یه روز دیگه ممکنه بخواد 50 قدم برداره، ولی شما اینگونه نگاه نمیکنید. شما امروز 7 قدم میخواید، 5 تا کمه، و فردا 30 تا میخواید، اون داره 50 تا میده، خب خودش خواسته به بچه. وقتی اول یه اشاره تندی بهتون کردم با صورتم ازش گذشتیم، شما هم شنیدید، به رو خودتون نیوردید، لوس و نونارید. یعنی برگشتی حرفتون این است که این آقا چرا مثلا 2 سال کوچیکتر نیست، این اصلا چرا باید هفته مثلا مادرش هم میخواد سالی 2 دفعه بیاد اینجا بمونه، به درد نمیخوره. بعد قصه های تمام کسانی که مادر شوهر حسابشون رسیده میاد به ذهنتون دیگه، هیچی دو سالا ممکنه حتی بدتر شده. قبلا خب خیلی کیس بیشتر بود، هم سنم کمتر بود، هم بالاخره دانشگاه عده بیشتر بود، ولی الان همش با خودم تحضیر نمینه که اون موقع که من این همه کیس خوب رد کردم دیگه، الان
شده. نه ببینید، این کاریست که هیچ وقت تو زندگیتون نکنید. ببینید عزیز، این کاریست که آدم ها وقتی تو استاک مارکت میکنن ورشکست میشن، نابود میشن. یه زمانی باید یه چیزی میخریدن نخریدن رفته بالا، دیگه میگن حالا نه، در حالی که هنوز صرف میکنه، برای که هنوز این کالا 10% میره بالا، بقیه 10% هم میفته پایین. شما نمیتونید با گذشته، گفتم شما مسئلتون ذهن خودتونه که مقایسه میکنید و گذشته است. نمیتونید عزیز، یعنی شما همیشه باید ببینید الان تو بازار چه خبره عزیز. شما چرا دید وقتی که مثلا از این حراجای خیلی عجیب و غریبه مردم میرن از شب قبلش پشت مغازه میستن؟ برای که میدونن دیر برن اونایی که میخوان نیست. شما دارید اینقدر دیر میرید، خب آخر کار میبینید هیچ کس براتون نمونده. بله ببینید عزیز، من همون جلسه اول کنفرانس عشق و ازدواج همیشه اینو مطرح میکنم، برای که کلیاتی که باید گفت. یکی از اونا که البته اونجا خیلی تند و بد میگم، اینجا رو خط رادیو کمی رعایت میکنم، میگم خانم آقایون، ما زن خوب شوهر خوب اصلا نداریم، شما خیلی احمقید اگه همچی چیزی رو میخوایید. ما یه مقدار حالا آشغالی مثل خودتون داریم، یکی بگیرید برید دست از سر همه بردارید. میدونید این بازی عجیب و غریبه. بله ببینید عزیز، شما وقتی با انسان صحبت میکنید، موضوع اصلی و اساسی شخصیت و ویژگی روانی این آدمه، سلامتی یا گرفتاری یا بیماری این آدمه مطرحه. اشکال کار این است که شما به لباسش الان گیر میدید و اگر یه ذره ولتون کنن همجوری بیشوار بمونید، راه دیگری ندارید. پس تکلیف روشن عزیز. این میتونه مثلا همین پرفکشنیستم یا کلن دیدی که به دنیا دارم یا به آدم ها دارم، حالا برای زبودی هرچی، میشه از کودکیم بیاد یا از بدون تر عزیزم. ببین عزیز، یه زمانی هست که چراییه مهمه، یه زمانی هست که چرا مهمه، اما یه زمانی هست که من امروز متوجه میشم. ببین عزیز، تو یه روزی تو ایران بودی، زبونت فارسی بود، بعد با این واقعیت روبرو شدی که اومدید کانادا، با یه واقعیت روبرو شدی، به شما گفتم فارسی بی فارسی، اینجا باید انگلیسی یا فرانسه بدونی، تموم شد. همه چیز از شما گرفتن و به شما گفتن حالا وقت یاد گرفتن یه زبان دیگری است. هر اندازه ایران یاد گرفتید، بقیهش هم اینجا، و الا اصلا اینجا نمیتونید بمونید. شما این سازگاری ندید عزیز. چرا این موجودات باقی موندن؟ چرا از 100 تا موجود 99 تاش در طول تاریخ از بین رفتن، در طول تاریخ تکامل یا فرگشتی که ما داشتیم 99 تاش؟ علتش اینه که با محیط خودشون سازگار نکردن. چرا انسان تونسته بمونه؟ برای که یکی از اون موجودات بیده خودش رو با شرایط سازگار کرده. معنی سازگار این که خودش رو تغییر داده برای اوضاع، نه اینکه بخواد اوضاع رو عوض کنه. شما روزی که رفتید توی مناطقی که هوا گرمه، پوست بدن شما باید رنگش یه چیز دیگه باشه یا یه رنگش یه چیز دیگه میشه، ولی اون رو پذیرفتی. جان اگه مثلا این تغییر یا مثلا همین که پذیرفتن آدم، اگه مثلا، چون من واقعا سختم، یعنی خودمو مجبور کردم شنباری که این کار بکنم، که یعنی از بیرون با خودم مجبورم کردم که اوکی مثلا این به نظر میاد معقوله، برو بیشتر باش بیرون، ولی ته دلم هنوز اون، یعنی نمیدونم چجوری درونی اینو تغییرش بدم، چون احساس میکنم یه کار درونی باید کنم انجام بدم. نه معلومه. ببین عزیز، برخی از علما به همین دلیل میگم مثلا کالای ازدواج نیستن، کوشش رو هم شاید به جایی نرسه، ولی یه مسئله دیگه مطرحه. شما وقتی یه کلیتی رو درست میدونید و بعدم با واقعیت آشنا هستید، که همونطوری که خودتون گفتید با گذشت زمان این احتمال کمتر میشه، نه حتمی، با یه احتمال، خب قرار تصمیم گیره تمومش کنی. بعدم عزیز، من همیشه حرفم چه بوده؟ جاده‌های ما کاملا نه، ماشینمون نه، خونمون نه، غذایی که میخوریم نه، میوه‌مون نه. من نمیدونم آخه آدم کامل من برای چی پیدا کنم؟ که همون چیز باشه که شما دنبالش میگردی. آخه این چه نگاهی به دنیاست؟ هیچ چیز سر جاش نیست عزیز، همه چیز ناقص، معیوب، اشکال داره، بد، غلط، خطرناکه، تازه با بودنش ممکنه از بین بره، همه چیز رو تموم کنه. یه دفعه چسبیدیم به این که من وقتی که به آدم میرسم این آدم همون باشه که من میخوام. اینه که من برخی از وقت میگم خب شما با سفارش بدید دیگه،
من یک کسی رو میخوام با این مشخصات خداوند تبارک و تعالی لطفاً خلقش کن بفرست بیاد. خب نداری. ما همین رو داریم. این مسیر رو برای خودم. عزیزم. نه دیگه آخر با دست از این بازی عزیزم. شما الان میاد در یه کشوری مانند امریکا یا کانادا، نمیدونم آمارای خیلی قبلی رو میدم، مثلا 1100 جور اتومبیل وجود داره. یکی از را باید انتخاب کنید. ولی شما نمیگید نه من میخوام تو دوزی این بره اینجا، فرمون اون مال اون ماشین باشه، لاستیکا مال این. خیلی ها این کار الان دارن میکنن با ماشینا. و شما از اونایی هستید که میگید این همه ماشین، 1100 نوع ماشین وجود داره، این اون چیزی که من میخوام نیست. خب معلومه نیست، حتما نیست. ولی آخه ما که قرار نیست. ببینید، برای که تفاوت ها معنی دار نیست عزیز، تفاوت ها معنی دار نیست. شما در دار باشی یا 12000، برخی از وقت اصلا تأثیری تو زندگیتون نداره. برو اگرم داره اینقدر ناچیزه که 1/100. شما دارید این تفاوت 10 و 12 رو میکنید 80%. خب 80 برابرش کردید. روزی که شما واقعیت رو اینقدر تغییر میدید، چه میشه که روزی که من به شما میگم فاصله این دوتا شهر 10 مایل، شما بگید خب پس 800 مایل. روزی که من به شما بگم یه کسی به شما 1000 دلار داره، شما بگید نه 80000 دلار داره. آخه اینجوری که میشه به دنیا نگاه کرد؟ یه چیزی که شما منشن کردین که خیلی جالب بود، من فکر میکنم که گفتین که راجب احساسه که احساسات رو نمیتونم خیلی دیولوب کنم یا ندارم. من اینو تو بچه که بودم، یعنی قبل از تمام 25 سالگی خیلی این حالت رو داشتم. یعنی من مثلا خیلی بچه از این درس خونای آروم حرف گوش کنه، تو خودم بریزم، تو دار که نه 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 شما اینجوری نبودید عزیز، شما افسرده بودید بدون حس و احساس. بی خودی اینقدر خودتون رو تس خودتون تعریف نکنید. یه توفه وسواسی نگران بی حس بی احساس به درد کسی نمیخورید. امیدوارم هیچ مردی شما رو نخواد. باید دکتر یه آخه عزیزم دست از این مسخره بازی بردارید. عزیزم من میترسم شما روزی هم که بچه بیارید بگید نه این حیفه، این اگر 2 سانتی متر قدش بلند بود، حالا که نیست نمیخوامش. من مطمئنم بچه هم براتون بیاریم، شما قبول نمیکنی کدومو میخواید. راه کنید، شما با انسان سر کار دارید عزیز من. نگاه شما به دلیل رشته تخصصیتون به انسان به صورت کالا و شیعه، کالا و شیع. انسان شخص شیع نیست. شما با انسان روبرو هستید عزیز. شما این نگاه رو بدبختانه از کودکی ببینید تو دخترها دادن، برای که تمام مدت مسئله زیباییشون مطرح بوده. از 100 تا آدم که از 100 تا دختر تعریف میکنن وقتی کوچولو 3 سال 5 سال شد، میگن چه خوشگلی. 98 تا میگن چه خوشگلی، در حالی که خوشگلی یه اهمیت بسیار بسیار کمی داره. و بنابراین ما تبدیل میشیم به یه آدمایی که مسئله اصلی و اساسی این ظاهری است که میبینیم، و این باید درست باشه. روزی هم که این ظاهر تأثیر اصلی رو تو ما میذاره، بهش میگیم کیمستری. علتش هم این است که نگاهی که به شیء و کالا میکنیم مسئله است. این که شما میرید توی مغازه 100 تا لباس دارن، 100 تا، پولش هم دارید، یکیشو نمیخرید. برای شما در خصوص 5 تا آدم هم این کار رو نمیتونید بکنید، برای که اینا کالا و شی نیستند، فقط یه تناسبه درسته. بنابراین یه مقدار چیزایی که من تو این زمینه دارم، 50 باید نباید، چرا ازدواج، چرا طلاق، حتی موضوع عشق، اینا رو بشنوید ببینیم چه میشه. اجازه بدید من با یه دوست دیگه هم بتونم کمی صحبت کنم. برای خوشحال شما بکنم. من گوش دادم اونا رو، حالا ببخشید من این آخرین سالم، من پس چیکار کنم؟ یعنی کلا فراموش کنم؟ دست از این بازی بردارید عزیزم. بی خودی به قول خودتون، حالا این اصطلاح از ایران هم میاد برای من جالبه، بولد نکنید ای با ایراد آدم ها رو، ول کنید اصلا ندید. من نمیخوام هیچ چیزی درست و کامل باشه عزیز. من چرا میگم اگر شب رفتید خونه، دید امروز حرف بدی نزدید، کار بدی نکردید، 2 تا لیوان بزنید زمین بشکنید، 2 تا گوشی تلفن هم بردید به 2 تا دوستتون حرف زشت بزنید، خاموش کنید تلفن رو قطع کنید، ببینم کار بدی امروزه. آخر روزی که آدم میخواد همه کاراش کامل انجام بده، آخر کار کامل نمیشه، کامل میشه شطور.
مواظب خودت باش. پس یعنی اوکی این کار رو اگه بکنم حرفای منو یه دفعه دیگه جدی بشنوید عزیزم، من حرفامو زدم، دختر باهوشی هستید، میتونید بی خودی تفسیر و تعبیرهای عجیب و غریب روش نگذارید، آخر کارم دارید یه جایی که هیچ کس عقلش نمیرسه. کیمستری، من این اصلا وقتی میگید کیمستری رو کلیک میکنه من حالم به هم میخوره، برای که معنای خاصی نداره و غالب اوقات ناشی از کمبودهای ماست، نه بود ما. مواظب خودتون باشه. مرسی دکتر، ممنون. خواهش میکنم. چند رجمن بعد از چند پیام با ما باشید. مژده به ساکنین محترم ولی، خانه شیرینی با مرغوب ترین شیرینی های خشک و تر در نزدیکی شما در قلب وودلند هیلز، 21606 ونچورا بولوار روبروی لکسس دیلر. خانه شیرینی عرضه کننده انواع شیرینی های خوشمزه خشک و تر کاشر. کیک برای جشن های شما، عروسی، نامزدی، تولد، بر میسوا و همچنین انواع آجیل های تازه با مناسب ترین قیمت غیر قابل مقایسه با جاهای دیگر. 818-818-1165. زندگی شیرین با خانه شیرینی. دکتر شنیدی میگن ریتای مورگیج هر روز داره میاد پایین‌تر؟ آره، تو اخبار میگفتن کاهش ریتا تو 4 سال گذشته بی سابقه بوده. دقیقاً. حالا خدا رو شکر ریت من خودش پایینه، 3.6. نیازی ندارم به ریفایننس. دقیقاً، منم عین تو فکر میکردم تا اینکه یکی از دوستام علیرضا رؤوف‌زاده رو بهم معرفی کرد. باور نمیکنی تو کمتر از 2 هفته با بهترین ریت خونمو ریفایننس کرد. یعنی دوباره از اول 15 سال قسط بدی؟ نه، چرا 15 سال؟ مال من فقط 12 سالش مونده بود. الانم به جاش یه وام 12 ساله واسم گرفت، اونم با یه هزینه خیلی کم. آخه علیرضا رؤوف‌زاده کلی از هزینه‌های ریفایننس هم کم میکنه. این که عالیه. خب این آقای علیرضا رؤوف‌زاده رو به ما معرفی کن دیگه. ای به چشم، اینم شمارش، 818-949-2787. دوباره بگو بنویسم، 818-949-2787. سرعت بیشتر، بهره بهتر، قیمت کمتر. علیرضا رؤوف‌زاده. In partnership with New Aim Funding. NMLS number 178451. برای اطمینان به آینده مالی با فرانکلین مهری سرتیفاید فاینانشل پلانر تماس بگیرید. 310-446-3484 franklinmohri.com. سرمایه گذاری و مشاوره های مالی توسط شرکت Mutual of Omaha Investor Services ارائه می شود. Member of FINRA and SIPC. California Insurance License Number OC71568. چرا هیدریلا متخصص برتر لیدیگیشن، نظارت مستقیم پرونده های تصادف شما از زمان حادثه و تصادف تا ترایل، بهره‌گیری از بهترین پزشکان، کارشناسان و جراحان در سراسر کالیفرنیا و نوادا، ملاقات با وکلای با تجربه دفاتر حقوقی هیدری در شهرهای لس آنجلس، ایواین، ساکرامنتو و لاس وگاس، همراه با دریافت کمک‌های مالی از شرکت‌های فایننس. 818-818-0707 hedarilagroup.com. لیسیک بدون تیغ، زیمر 8 سوئیس و اکنون سنتوریون، سنتوریون ویژن سیستم، روش شگفت‌انگیزی است که با بکار بردن ربات پیشرفته سنتوریون عمل‌های دشوار عدسی و کاتاراکت را آسان می‌کند و چشم شما روشن. حالا مراکز چشم پزشکی و جراحی دکتر ابی سرودی به سنتوریون مجهز است و لنزهای قوی، شفاف و تیزبین ترایفوکال را به کار می‌برد. سنتوریون هدیه است برای افراد 50 سال به بالا که مشکل دید دور ندارند ولی به پیرچشمی دچار می‌شوند. راه حل شما برای رسیدن به دید کامل دور، نزدیک و فاصله های میانی ترایفوکال است. لنزهای ترایفوکال از محصولات آلکون آمریکا. دکتر ابی سرودی با بیش از 20,000 عمل موفق از هر دو دانشگاه UCLA و USC فارغ التحصیل شده و عنوان پر اعتبار کلینیکال اینستراکتور در مرکز دانشگاهی استاین آی اینستیتوت را در UCLA در کارنامه خود دارد. و یادمان نرود که داروخانه های CVS همچنان کمپرس های ابتکاری دکتر سرودی را برای برطرف کردن خشکی چشم و عوارض گلمژه عرضه می کنند. I press. I am impressed. Me too. تلفن مرکزی 310-474-2010 srudivision.com. من از چشمان شما مطابق چشمان خودم مراقبت می کنم.
شنوندگان گرامی به برنامه رازها و نیازها گوش میکنید. با شنونده ی عزیز بعدی گفتگویی خواهیم داشت. رادیو همراه بفرمایید. الو الو بفرمایید خانم. الو سلام آقای دکتر هلاکویی. سلام بفرمایید. حالتون خوبه؟ متشکرم. یه معجزه با شما صحبت میکنم امروز. لطف دارید بفرمایید. من از یکی از شهرهای کانادا به نام هامیلتون زنگ میزنم و موضوعم در مورد پسر 28 ساله است. چند تا فرزند دارید؟ ما 31 سال تقریبا از ایران اومدیم کانادا هستیم و پسرم 28 سالشه و چند ساله که مشکل داریم باهاش، با چیزای منتلی و افسردگی و خیلی مسائل دیگه. و من 6 تا بچه دارم. بزرگش 46 سالشه، دومیه 42 سالشه، سومیه، البته 3 تا دختر 3 تا پسر، سومیه هم 40 سالشه و 3 پسر دارم. پسر بزرگم 38، پسر دومیم 30 و این آخری 28 سالشه که متولد کانادا هست. و خودم هم 63 سالمه و همسرم هم 8 سال پیش فوت کردن. بعد آقای دکتر، پسر من یکم مشکل الکل که 100% داره ویت میکشه و الان چند ساله که خیلی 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 باش مشکل دارم که واقعا دیگه موندم نمیدونم باش چیکار بکنم. خیلی شدید، خیلی خیلی عصبانیه، بارها شده خونه رو خراب کرده، دمش کرده و الان ما هم خیلی، یعنی خانواده بچه هم خیلی داریم هر گونه ساپوردش میکنیم. البته اینم بگم که به خاطر همین مسائلی که چیز به سال الان 1.5 سال که ما خونمون رو عوض کردیم و اجازه نداره اینجا بیاد به خاطر مسائلی که پیش آورده برامون و الان هم هر روز تلفنی چیز میکنه که من بیام، من نمیدونم، همش ما رو بلیم میکنه و حتی ما حاضریم بهش، بچه هم گفتن که پول بذاریم یه ریهب خصوصی بره، قبول نمیکنه. الان حتی تو پروویشن هم هست برای 2 سال. فقط از شما میخوام که حالا هرچی شما سوال میخواین بکنین من در جواب. ببینید عزیز، شما خب با یه فرزند این گونه که توصیف می‌کنید بیمار رو به رو هستید. یه زمانی هست، بله، اونی که خودمون میدونیم 100%. خب غیر از این که ببینید عزیز، تو این گونه موارد من همیشه عرض کردم پدر و مادر وقتی بچه ها از یه سنی مثلا 18 20 سالگی میذارن که کاری نمیتونن بکنن. 3 تا کاری که میتونن بکنن: در خونه باز و آغوش گرمی داشته باشن که شما نمیتونید داشته باشید به خاطر کاراییشون. 2، اگر پسر گفت یا دختر گفت که شما تقصیر شماست، بگیم بله. و سوم، تنها و تنها کاری که میشه کرد برن دکتر. ولی اگر حاضر نیست بره دکتر، که متاسفانه یکی از گرفتاری های بیماری های روانی که خودشون رو محتاج و بسیار نیازمند اون نمیدونن، خب طبیعیه کاری نمیشه کرد. بعدم شما در 28 سالگیش نه قانونن میتونید کاری بکنید و بعدم خب اون تلفن و گله و شکایت هاش میتونید بهش بی اعتنا باشید، برای اینکه به هر حال کاری براش نمیشه کرد عزیز. یعنی دکتر، من اتفاقا هر روز، یعنی البته هفته 2-3 بار با تلفناش خیلی ابیوزم میکنه. یه موقع میگه بیا بیرون، میرم مثلا بیرون، ولی بازم بیرون با داد و بیداد و پرخاشگری. البته بگم ما 1.5 سال پیش، چون تو اون خونه قبلی که بودیم به اصطلاح اومدیم خونه جدید، آدرس ما بهش نمیدن. البته خب دکتر میره، دکترمونم یه خانم دکتر ایرانی هستن و الان 2 سال پیشم به خاطر که خیلی انگزایدی و پنیک هم داره، قرصای انگزایدیشه که میخورد با الکل میخورد، پساد میکرد، ما زنگ میزدیم آمبولانس میومد، پلیس میومد. ولی خب آخرین بار بگم پارسال می بود که اون خرابکاری تو خونه قبل از اونم 2 بار کرد و خودشه میگه میرم. الانم پروویشن داره به خاطر که با یه پلیسی مسکه درگیر شده بود، 2 سال بهش پروویشن دادن. الان هی میگه بیای من برم پروویشن آفیسرمو ببینم، ساین میکنم بذاری من بیام خونه. بعد حتی 1.5 ماه پیشم به اصطلاح یه نفر نمیدونم کی بهش حمله کرده بود، کتکش زده بود، بعد جوری که اصلا از بیمارستان به ما زنگ زدن گفتن که یه
خون توی مغزش دیدیم، اگه تا فردا نتونیم اینا چیز کنیم باید سرجری کنه. بعد اینقدرم زده بودنش که توپ تو سینش توی به سرا روی هاش گذاشته بودن که خون رو جمع کنه. و یعنی من چند بار که دیدمش خیلی بد جوری داره از بین میره، ولی دکتر الله کنه نمیدونم، من خیلی دست بردم که نمیدونم چی کارش کنم. ببینید الان رایی که با شما صحبت کنم یه ادوایزی از شما بگیرم. الان هم دو سه روز رایی زنگ میزنه بذاری من توی این خونه راحت نیستم. این خونه هم که هست 6 نفر تو اونن، میدونم زیاد، حالا نمیدونم پرانویده یا واقعا راست میگه. تو اون خونم میگه میخوام اینجا در بیایم، بذار من دو ماه بیام اینجا خونم برای خونه بگردم. هرچی هم میگیم تو لازم داری از منتلی از چیز بری. البته اینم بگم که شوهر من یه مرد ابیوز بود، یکم یه حالت های اینجوریه مثل پدرش رو تقریبا توش حالا میبینم. فکر میکنم بوردرلاین بایپولاره ولی قبول نمیکنه. میگه بذاریم من بیام، اجازه اگه بدیم بیام، بعد از اونجا قبول میکنم برم دکتر و بیمارستان و اینا. خودم کجا بیام؟ نه من نفهمیدم کجا بیام. میگه بیام خونه. خب اگر بیاد خونه، آیا چند بار در گذشته این قول رو داده که بذارید من بیام خونه و رفتار درستی میکنم؟ البته خب خونه بود تا پارسال که آخرین بار که این خونه رو خراب، یعنی 5,000-6,000 دلار خونه خسارت زد به من. ما دیگه از خونه رو روختیم و اومدیم یه خونه دیگه، بهش گفتیم اجازه نداری اینجا بیای. و همش هم گریه، موقع خیلی هم اموشنه، خیلی گریه میکنه، یه موقعی خوبه یه موقعی انقدر با تلفوناش منو اذیت میکنه که مجبور میشم یه موقع تلفن رو آف میکنم. پروفشنش هم بهش امروز صحبت کردم، گفت اگه تراست نمیکنید، یعنی توی سیچوشن بعدیه نمیتونید بهش تراست کنید اینجوری بیاد. درسته میاد پیش من امضا میدم، امضا میخواد بکنه، ولی آیا اینو قبول میکنن؟ ولی آقای دکتر من خیلی، یعنی از مادر خیلی زجر دارم میکشم، خانواده‌ام به همچنین، ولی میگه میخوام برم کمک میگیرم، ولی اگه بذارین من بیام خونه، ولی منم نمیتونم. یعنی بذارید بیام خونه. چه مدت بعد از اینکه اومد خونه میره بستری میشه؟ نمیدونم دکتر، فامیلیمون گذاشته که توی هاسپیتال بره برای منتل چیز. نه، ولی میگه من به من فقط بدین یه ماه، یه ماه و نیم، دو ماه بیام توی این خونه تا سپتامبر. بعد من پروفشن پیش پروفشن آفیسر این بنویسه که من بیام. من میدونه که اگه قبول نکنم اینو میرم زندان، میترسم. البته خب میترسه از این چیزا، ولی نمیدونم واقعا میتونیم بهش با این خصوصیاتی که داره، چون خیلی خیلی عصبانیه دکتر هولاکوی، خیلی فقط داد میزنه، کثیف‌ترین فشار میده. ولی میگه من الان برای این که خونم رو خوب نیست، وضعیتش خیلی بده، خیلی از بین رفته و بدنی داغونه مشت، ولی نمیدونم دکتر هولاکوی چیکار کنم. نمیدونم. من متوجه، ببینید عزیز، اولا متوجه احساس مادریتون هستم، ولی من متاسفم این حرف رو میزنم. برخی از وقت هیچ کاری برای برخی از آدم ها نمیشه کرد. حتی از نظر پزشکی هم شما میدونید، من بارها عرض کردم پارسال 83 میلیون آدم مردن در حالی که بیشترشون تو بیمارستان بودن. به هر حال دنیای علم یه توانایی داره، و بعد اگر تو این گونه موارد فرزند شما کاملا بیماری، یه بیماری هم نداره، میدونم دکتر، بنابراین با یه مجموعه روبرو هستید. مسئله‌ای که وجود داره اینه که حرف اینه که تو میتونی بیای اینجا مشروط بر اینکه دو روز بعدش بری بیمارستان بستری بشی و بخوابی. و بعد از اون دو روز اینجا هم که دکتر، البته قبلا هم یکی دو روز یه نگرش داشتم بیمارستان، ولی نمیدونم، حتی این به اصطلاح 20 سالگی بود که شروع کرد، یک سال یونیورسیتی مکمسه یونیورسیتی همین شهرمون رفت، بعد اون استاپ کرد. بعد دکتر کاراشو نگر نمیداره، هی هم میگه من الکوالیک نیستم، من موقعی که لازم دارم، ولی دکتر خیلی میخورد الکوال، الانش هم واین و اینا خیلی میخوره، وید که میکشه مرتب. بعد اصلا به، یعنی خیلی بد جوری دمج به خودش داره میزنه و به ما. هر چقدر التماسش میکنم نیما ما داریم 20,000 دلار میذاریم بیا بریم، بیا برو ریهب،
برای منتلیت، برای میگه نه میرم ولی دولتی ها میرم، چرا باید 20,000 دلار خرج بکنه؟ و میدونم که این خونه ایم که هست، حالا خب یکم من پرانویدم هست دکتر، بعد نمیدونم این انگر و انگزایدی و پنیک و سوشیال چیز داره، مثلا خیلی سخته براش، و میدونم یه بهش نمیدونم بوردرلاینه، نمیدونم بایپولاره، نمیدونم یعنی خیلی قاطی پاتی داره همه. نه معلومه هست عزیز، معلومه. نه ببینید، توضیحی که شما در جای فرزند تو میدید یه مجموعه ایست از همه مشکلات روانی و اختلال شخصیتی. به همین جد است که اگر خودش نخواد که شاید بشه براش کاری کرد، یعنی در حدی باشه که اینو تشخیص بده، ولی اگر این تشخیص رو نده که کاری نمیشه کرد. منم بهش میگم خب بیا برو، فقط البته الان یه دکتر فامیلی مونن دو سه هفته حدود یک ماه پیش یه ورقی بهش داد، گفت نیما باید بری اونجا، باید بری خودت معرفی کنی، ولی خب نرفته. بعدش هم دکتر به قدری حواس پرتی داره، یکم ADHD فکر کنم داره، کوچیک بود. اصلا اونا مهم نیست بود. متاسفانه من نادون بودم، به قول شما نادون ناتوان بودم، کوچیکم بود، از باباش خیلی نفرت داشت، حتی از دوربر باباش دوربرش میرفت میگفت من این غذا رو دیگه نمیخورم، بابام دور این رفته، نفسش خورده به این، نمیدونم پاردف، یعنی یکم اسکیزوفرنی باشه، نمیدونم، ولی هیچ جوری یعنی هیم بچه هایی من میگم بذاریم شاید خیلی سختی ها بکشه، بعد به خودش بیاد بره کمک بگیره. نه هرگز به خودش نمیاد، فقط مسئله است که آیا تو خانواده، نه آیا تو خانواده با این ترکیبی که میفرمایید تو خانواده یا بیمار اسکیزوفرنی داشتی؟ تو خانواده پدری به مادری خودتونم؟ ولی باباشون اون سالای آخر تو 75 سالگی فوت کرد، که سالایی بگم یعنی 5 سال قبل از، یعنی نه یه 10 سال قبل از که فوت کنه، یه چیزایی یه موقع میومد اصلا دکترها قبول نداشت، خیلی پرونر شده بود، چشش از دست داد، نمیرفت، میگفت دکترها دارن من موش آزمایش کردن اینه اونو. بعد یعنی تو فامیلای من و همسرم، خب آره من خودم دو تا دایی معتاد داشتم، افسردگی شیدایی به قولشون، سرخوشی هم تو خانواده من هم تو خانواده اونا بود. البته خب من بچه هم یعنی خدایش متاسفم بچه های خوبی همه ادوکیتدن همه. نه آخه ادوکیشن رو ولش کنید عزیزم، ببینید البته چون بقیه میشنون منو خواهید بخشید، شما اصلا قرار نبود تا یه دونه بچه داشته باشید، چرا به 6 تا میدونید؟ یعنی اینم از اون کارا بوده، آدم بدونه که سابقه خانوادگی بیماری داره و این کارو بکنه. به هر حال عزیز من چیزی به نظرم نمیرسه، من تنها حرفی که میتونم بزنم این است که با یه قول و قراری که نه تنها شما، یکی از بچه‌هاتون هم بگذره باهاش که میای، ولی میتونی یه هفته بمونی، بعد از یه هفته باید بری بستری بشی، داوطلبانه تا آخر بمونی، اگه اونو قبول کرد راهش برید، اگر نه ولی خب همیشه یعنی باید من پیش پروفشن واسه آیا میتونم اینو جلوی پروفشن بخوام بنویسم؟ حرف از این است که ما یک هفته میگیم بیاد، بعد از یه هفته میره، اگر حاضر شد این قولو بگذاره با ما و شما و قراراشو بگذاره، میتونیم بگیم بیاد، و اون چند روزم باید مواظبش باشی، درگیر بحث و گفتگو باش نشی که یه جوری بگذره. هیچی هم دکتر گوش نمیده، اصلا یک کلمه از دهنمون در بیاد، خدای من اینقدر اینو بزرگش میکنه، همش تقصیر ما میندازه. عزیز من شما با یه آدم بیمار روبرو هستید، من نمیدونم شما چه انتظاری دارید، یعنی شما هنوز میخواید؟ خدا من میدونم، متوجه هستم، ولی واقعا نمیدونم. من خب یه دخترم پیش من هستش، من میتونم این حرفو بزنم حرف آخر، چون من باید خدافظی کنم. عزیزم اگر پسر منم بود متاسفم میام، هیچ کاری من براش نمیتونستم بکنم. یه پسر من، یعنی شما با یک موردی روبرو هستید که امید این است که خودش یه جوری به راه بیاد، امید من این است که در یکی از این بستری شدن ها بتونن یه راهی برای ترحیلش به وجود بیارن، اگر نه. و اجازه بدید من ازتون خدافظی کنم. خیلی ممنون، متشکرم از صحبتتون، خیلی ممنون. خواهش میکنم، خدا نگهداره. شنوندگان ارجمند، قسمت آخر برنامه رو خانم نصرت از مؤسسه بسیار خوب نصرت در جهت آموزش زبان انگلیسی و اسپانیش دارن، توجه شما رو به اون جلب می‌کنم. روز روزگار خوش و خدا نگهدار.